سلام، خیلی ممنونم که این کلیپ رو برای تماشا انتخاب کردید. من محمد هستم و توی این کلیپ میخوام یه خلاصه از زندگی مارک زاکربرگ، مؤسس فیسبوک داشته باشیم. خیلی سریع بریم سر اصل قضیه. میخوایم درباره کسی صحبت کنیم که جاه طلب، سرسخت، پرتلاش، نوآور و با استعداد در حوزه برنامه‌نویسی بود. کسی که تونست توی سن 23 سالگی به جوانترین میلیاردر تبدیل بشه. کسی که یکی از محبوبترین شبکه‌های اجتماعی جهان را به نام فیسبوک ساخت. در کنار آمازون، اپل، گوگل و مایکروسافت، فیسبوک یکی از 5 شرکت بزرگ صنعت تکنولوژی آمریکا شد. برای ساختن یه همچین کسب و کار بزرگی به یه انسان بزرگ به نام مارک زاکربرگ نیاز بود. در سال 2021 دارایی اون حدود 96 میلیارد دلار تخمین زده شده. این شبکه اجتماعی غول‌پیکر از همون زمان ساختش رشد سرسام‌آوری داشته. بریم ببینیم که مارک زاکربرگ چگونه این شبکه اجتماعی رو ساخته که ارتباط میلیون‌ها آدم رو روی زمین تغییر داده. مارک الیوت زاکربرگ در تاریخ 14 می 1984 در وایت پلینز نیویورک به دنیا اومد. خانواده‌اش تحصیل کرده بودن و اون دومین بچه از 4 بچه بود و تنها پسر خانواده بود. پدرش ادوارد زاکربرگ دندانپزشک بود و مادرش کرن روانپزشک بود. مارک در سنین پایین به کامپیوتر علاقه‌مند شد و در زمان نوجوانی برنامه‌نویسی رو به حمایت زیاد پدرش آغاز کرد و خیلی هم سریع یاد گرفت. اولین برنامه مارک اسمش زاکنت بود که یک پیام رسان محسوب می‌شد. پدرش از این برنامه توی مطب دندانپزشکیش استفاده می‌کرد تا منشی بدون اینکه بخواد داد بزنه راحت‌تر با او ارتباط برقرار کنه. خانواده هم برای ارتباط برقرار کردن داخل خانه از زاکنت استفاده می‌کردن. زاکربرگ کنار دوستاش بازی می‌ساخت و به گفته خودش این کار فقط برای سرگرمی بود. مارک زمانی که توی مدرسه درس می‌خوند توی تیم شمشیربازی مدرسه هم از خودش استعداد نشون داد و تونست کاپیتان تیم مدرسه بشه. اون توی کلاس‌های درسش هم خیلی عالی بود و خیلی هم راحت تونست دیپلم بگیره. اما همواره عشق به کامپیوتر اون رو رها نمی‌کرد و همیشه دوست داشت برنامه‌های جدیدی بسازه. وقتی دبیرستانی بود برنامه موسیقی پاندورا رو نوشت که خودش اسمش رو سینپس گذاشته بود. اون از اول هم نشون داده بود که یه ذهنیت کارآفرین داره. حتی قبل از اینکه فیسبوک رو بسازه، مایکروسافت و چند شرکت دیگه اونو زیر نظر داشتن و به اون پیشنهاد استخدام دادن، اما مارک زاکربرگ تمام پیشنهادات رو رد کرد. بعد از فارغ التحصیل شدن در سال 2002 مارک وارد دانشگاه هاروارد شد که اونجا روانشناسی علوم کامپیوتر میخوند. ولی اون موقع اون اعجوبه برنامه‌نویسی بود و توی سال دوم دانشگاه به عنوان برنامه‌نویس در محیط دانشگاه شناخته شده بود. همون موقع اون برنامه‌ای نوشت به نام کورس مچ که به کاربرا اجازه میداد کلاساشون رو بر اساس انتخاب دروس دیگر کاربران انتخاب کنن و همچنین کمکشون میکرد که کلاس گروه‌های خوندن تشکیل بدن. توی سال 2003 یه وبسایت زد که اون موقع اسمش فیسمش بود و به دانشجوها اجازه میداد که درباره جذابیت دیگر دانشجوها قضاوت کنن و با انتخاب یکی از 2 عکسی که با هم مقایسه شده بودن به نفر جذاب رأی بدن. برنامه بعدش نتایج رو رتبه بندی میکرد. با اینکه زاکربرگ فقط برای سرگرمی درستش کرده بود ولی به شدت محبوب شد. ولی بعضی از مردم از اینکه عکساشون بدون اجازه استفاده شده بود خوششون نیامده بود و زاکربرگ از قوانین دانشگاه تخطی کرده بود و شبکه امنیتی هاروارد رو هک کرده بود. فیسمش توهین‌آمیز و نامناسب خوانده شد و چند روز بعد توسط دانشگاه بسته شد. زاکربرگ به خاطر کارش معذرت‌خواهی کرد و گفت که فکر می‌کرد این یک آزمایش جذاب کامپیوتری باشه. اون با اتهام‌های جدی از حریم خصوصی افراد روبرو شد. هاروارد نزدیک بود اون رو اخراج کنه ولی اون رو زیر نظر گرفت و این اولین باری بود که اون توی دردسر افتاده بود. به خاطر سر و صدای پروژه‌های قبلی 3 تا از دانشجوهای دیگه باهاش تماس گرفتن برای یه ایده ساخت شبکه اجتماعی که اسمش هم گذاشته بودن هاروارد کانکشن. اونا می‌خواستن یه سایت دوستیابی برای نخبه‌های هاروارد با استفاده از اطلاعات شبکه دانشجوها درست کنن. اولش زاکربرگ قبول کرد که کمکشون کنه و زمانی که داشت روی کدنویسی برنامه کار می‌کرد یه ایده بی‌نظیر برای شبکه اجتماعی خودش به دست آورد. خیلی زود اون تصمیم گرفت که ماجراجویی خودش رو دنبال کنه. همه چی از سال 2004 شروع شد وقتی که دانشجو تازه وارد هاروارد و دوستاش تصمیم گرفتن یه پروژه اجتماعی رو با هم شروع کنن. در 4 فوریه 2004 توی خوابگاه دانشگاهش در حالی که دوستای نخبه‌ش هم کنارش بودن، زاکربرگ سایتی رو پایه‌ریزی و فعال کرد که به دانشجوها اجازه میداد به صورت آنلاین با هم در ارتباط باشن. اسمش د فیسبوک بود. کسانی که ثبت نام میکردن میتونستن پروفایل خودشون رو درست کنن، اطلاعات مورد نظر خودشون رو از زندگیشون به اشتراک بذارن،
عکس‌ها رو بارگذاری کنن و با بقیه کاربران ارتباط برقرار کنن. هدفش این بود که به مردم این اجازه رو بده که اطلاعات رو در فضای امن به اشتراک بگذارن. Well, I think our focus is just on building the best, simplest, and easiest product for people to share information in all the ways that they want. Right? So we started off just incredibly simple, right? There are only a few different ways to share information. And, over the last few years, we've added photos, videos, notes, messages, just all these different types of things. And each of these are just used massively. So photos, for example, there are more than 100 million photos uploaded, a month in the UK alone. Our goal is really just to enable all of that, and we think that if we provide the easiest and best, simplest way for people to share all these kinds of information that they want with exactly the people that they want, then that's just a long-term, very valuable thing. Giving people complete control over their privacy, actually, while creating a safe environment, it also makes it so that people can share more information. So it's a really important part of what we do. فیسبوک از روز اولش عالی عمل کرد. توی 2 هفته نیمی از دانشجوها ثبت نام کرده بودن. Information, except for with the people that they've asked for it to be shared, and everyone gets privacy settings. این گروه از دوستان سایت رو تا جوان 2004 از خوابگاهشون کنترل می‌کنن. زاکربرگ اون روزهای اولیه رو با حس نوستالژی در سخنرانی جشن فارغ التحصیلیش در هاروارد به یاد آورد. I remember that night I launched Facebook from that little dorm in Kirkland House. I went to Noakes with my friend KX, and I remember telling him clearly that I was excited to help connect the Harvard community, but one day someone would connect the whole world. The thing is, it never even occurred to me that that someone might be us. We were just college kids. We didn't know anything about that. ولی چالش‌های داشتن شبکه اجتماعی کم نبود و زاکربرگ کمی بعد از شروع فیسبوک با چالش‌های روبرو شد. 3 همکلاسی سابق اون که صاحب هاروارد کانکشن بودن که حالا اسمش رو هم کانکت یو گذاشته بودن، چند ماه بعد علیه اون شکایتی رو پر کردن. اونا ادعا کردن که زاکربرگ ایده و نقشه کاری اونا رو دزدیده و اصرار داشتن که اون باید برای ضررهای شغلی اونا پول بده. فیسبوک در فوریه 2004 ساخته شد و کانکت یو 3 ماه بعدش، اما نتونست خودش رو تثبیت کنه و بعدش هم تعطیل شد. زاکربرگ میگفت که این ایده ها بر اساس 2 تا شبکه اجتماعی کاملا متفاوت هستند. البته زاکربرگ بعداً ابراز پشیمونی کرد و عذرخواهی کرد و این موضوع خارج از دادگاه حل و فصل شد. توی یه جشن دانشگاهی سال دومش در سال 2003 دانشگاه هاروارد بود که زاکربرگ با دختری آشنا شد. پریسیلا چان، دانشجو پزشکی، چینی آمریکایی اهل بوستون. اونا از 2 جهان متفاوت بودن که عاشق هم شدن. توی سال 2004 زاکربرگ از دانشگاه انصراف داد تا تمام وقتش رو برای ساخت سایتش صرف کنه. البته اون اولین فردی در سیلیکون ولی نیستش که از دانشگاه انصراف داده باشه و برای پیدا کردن موفقیت رفته باشه. هم پایه‌گذار اپل، استیو جابز و 2 تا از پولدارترین افراد جهان، بیل گیتس و مدیر عامل تسلا، ایلان ماسک هم از دانشگاه انصراف دادن تا شرکت خودشون رو شروع کنه. بعد از اینکه از دانشگاه انصراف داد، زاکربرگ فکر کرد که داره بال در میاره و اون و تیم فیسبوک شرکت رو به اون سمت قاره بردن، به پالو آلتو، کالیفرنیا. جایی که اولین دفترشون رو باز کردن. اونا خیلی جشن میگرفتن ولی خیلی هم سخت کار میکردن و بالاخره د فیسبوک رسما فیسبوک شد و در آخر 2004 1 میلیون کاربر داشت. وبسایت از همون زمان و تا به امروز رایگان هست و بیشتر درآمدش از تبلیغاته. اولش فقط مربوط به دانشجوهای هاروارد بود، بعدش به دانشگاه دیگه گسترش پیدا کرد و دانشگاه بین‌المللی و حتی فراتر از اونا. در دسامبر سال 2005 این سایت 6 میلیون کاربر داشت و به نظر رشدش قرار نبود متوقف بشه. Building a technology company, right? So we focus on really technical solutions to complex problems involving helping people communicate in a lot of new ways. So as a technology company, it would really only make sense to work with someone who shared our values and stuff like that. But if you look at how we're growing, we're really just at the beginning. در ماه می 2005 در حالی که فیسبوک حالا دیگه حدود 100 میلیون دلار قیمت داشت، شرکت سرمایه‌گذاری اکسل پارتنرز سرمایه‌گذاری 12.7 میلیون دلاری روی این شرکت داشت که باعث گسترش اون شد. اپیدمی فیسبوک شروع شد و توی 4 سال فیسبوک از مای اسپیس محبوب ترین شبکه اجتماعی جهان عبور کرد. در دسامبر 2006 فیسبوک اعلام کرد که هر کی حداقل 13 سال سن داشته باشه و 1 آدرس ایمیل میتونه عضو فیسبوک بشه. زاکربرگ برای موفقیت میجنگید و میگفت یکی باید این خدمات رو برای جهان درست کنه، ولی من هیچ وقت فکر نمی‌کردم ما کسایی باشیم که به این کار کمک میکنیم
و فکر میکنم دلیل اصلیش اینه که ما بیشتر اهمیت میدادیم. There are just so many interesting technical problems specifically. So I mean, just getting to work with a lot of smart people on solving some of these huge problems, I mean, it's just a really fascinating thing. وقتی بیل گیتس در سال 1987 در سن 31 سالگی میلیاردر شد، اون جوانترین فردی بود که به باشگاه میلیاردرها پیوست. اما توی سال 2008 مارک زاکربرگ این عنوان رو ازش گرفت و اون در سن 23 سالگی به اولین میلیاردر خودساخته جهان تبدیل شد. حتی ثروتمندترین کارآفرینای امروز هم توی اون سن کم اینقدر موفقیت رو ندیده بودن. در سال 2009 فیسبوک به مورد استفاده ترین شبکه اجتماعی جهان تبدیل شد. تعداد کاربراش به بیش از 2 میلیارد نفر رسید که هر ماه ازش استفاده میکنن. تقریباً 1/3 جمعیت جهان. اون بارها پیشنهادات فروش میلیون دلاری فیسبوک رو رد کرد چون هدفش پول نبود. در عوض میخواست یه تجربه کاربری بهتری رو درست کنه و جایی که مردم بتونن اطلاعات بیشتری رو در فضای امن به اشتراک بگذارن. در سال 2010 مجله تایم اون رو فرد سال انتخاب کرد. در سال 2011 اون خونه 1500 متری به ارزش 7 میلیون دلار رو در پالو آلتو خرید و با نامزدش در اونجا زندگی میکرد. سال بعد زاکربرگ املاک اطراف خانه رو هم خرید که برای خرید 4 خونه بیش از 30 میلیون دلار خرج کرد. در 18 می 2012 زاکربرگ فیسبوک رو عمومی کرد با عرضه اولیه هر سهام به قیمت 38 دلار. اونا 16 میلیارد دلار جمع کردن و بزرگترین عرضه اولیه اینترنتی در تاریخ شد. یک روز بعد از عمومی کردن شرکت، اون و پرسیلیا توی حیاط پشتی خونه پالو آلتو خودشون ازدواج کردن. توی یه جشن غافلگیر کننده کوچیک و اولین بچه اونا مکس نام داشت که در دسامبر 2015 به دنیا آمد. اونا یه دختر دیگه هم در سال 2017 به دنیا آوردن به نام آگست. به گفته زاکربرگ پدر شدن دید اون رو به جهان و روش اداره فیسبوک عوض کرد. در سال 2010 یه شبکه اجتماعی دیگه به نام اینستاگرام به وجود اومد. اینستاگرام تهدیدی برای پلتفرم زاکربرگ محسوب میشد و زاکربرگ به جای رقابت با اینستاگرام اون رو به قیمت 1 میلیارد دلار در سال 2012 خرید. برای شرکتی که فقط 13 تا کارمند داشت این قیمت خیلی شوکه کننده بود. اینستاگرام امروزه بیش از 1 میلیارد کاربر داره و سالانه 20 میلیارد دلار به درآمد سالانه فیسبوک اضافه میکنه. فیسبوک در فوریه 2004 واتساپ رو هم به قیمت 16 میلیارد دلار خرید. در سال 2008 مارک به یکی از تاثیرگذارترین افراد در جهان تبدیل شد. در دسامبر 2016 اون نفر دهم در فهرست فوربس به عنوان قدرتمندترین افراد جهان قرار گرفت. وقتی یه سایت این همه قدرت داره قطعا مشکلات زیادی هم سر راهش قرار میگیره. مارک زاکربرگ بارها مورد اتهام قرار گرفت و حتی در برخی از آنها هم اونا رو قبول کرد و ابراز شرمندگی کرد. مثلا حتی ارتباطهایی با کمپین 2016 دونالد ترامپ داشت و به شکل نادرستی از 10,000 کاربر فیسبوک اطلاعات به دست آورده بود. از این اطلاعات برای هدف قرار دادن رای دهنده ها توی انتخابات ریاست جمهوری آمریکا استفاده شده بود و حتی اعتماد برخی از سرمایه‌گذاران رو از دست داده بود و خلاصه کلی ماجرا و پرونده دیگه که مارک با اونا روبرو شد. اعتبار زاکربرگ چندین بار تهدید شد و اون یاد گرفت که اضطرابش و وجه عمومی خودش رو کنترل کنه. اما میشه گفت که این مشکلات تاثیر زیادی روی روند پیشرفت شرکت نداشت. بعد از افزایش قیمت سهامش توی سال 2018 زاکربرگ تونست وارن بافن رو کنار بذاره و سومین فرد ثروتمند جهان بشه و بعدش از جف بزوس و بیل گیتس هم عبور کنه. اما اون همیشه سعی میکرد که اثبات کنه یه آدم معمولی هستش و حتی همیشه یه تیشرت ساده و شلوار جین میپوشید، حتی در جلسه‌های بزرگ کاری. درسته مارک همیشه یه تیشرت ساده میپوشه اما زیادم گول نخورید. همون تیشرت به ظاهر سادهش حداقل 300 دلار قیمت داره. اون میگه من لباس‌ها رو بارها و بارها تنم میکنم چون میخوام زمان تصمیم گیری رو کم بکنم تا بتونم روی کارهای واقعی تمرکز کنم. اما به نظر میرسه یه چیزی هست که میلیاردرها زیاد با پول خرج کردن براش مشکلی ندارن. اونم ملک و املاکه. مارک هم خوشش میاد که خونه‌های اطراف خونه خودش رو بخره تا حریم خصوصیش بیشتر حفظ بشه. مثلا در سال 2004 اون 100 میلیون دلار برای 2 ملک در جزیره کاوایی خرج کرد. یه مزرعه بزرگ قدیمی شکر و یه ملک بزرگ با ساحل ماسه سفید. البته زاکربرگ گفت اون و چان زمین رو به خاطر اینکه زیبایی طبیعیش رو حفظ کنن خریدن. طبق گفته صفحه فیسبوک خودش مزرعه این زمین خونه بزها و لاک‌پشت هاست. اون املاکی رو روی رودخونه تاهو هم خریده که مجموعاً 59 میلیون دلار قیمت دارن.
اون در کل مالک 10 تا ملک هستش. به نظر زاکربرگ زیاد برای تفریح سفر نمیکنه، اما هزینه سفرش با فیسبوکه. در سال 2018 فیسبوک بودجه 10 میلیون دلاری برای امنیت زاکربرگ رو تایید کرد. برای مثلا برای بادیگاردها، اقدامات امنیتی برای خونش و هواپیماهای شخصیش. در 25 می 2017 در 366مین جشن فارغ التحصیلی زاکربرگ مدرک افتخاری از هاروارد دریافت کرد. اون یه سخنرانی احساسی هم انجام داد و روزهای قدیمش توی دانشگاه رو به خاطر آورد و گفتش که اگر اونجا نبود ممکن بود که هیچ وقت فیسبوکی شکل نگیره. Change starts local. Even global change starts small with people like us. In our generation, the struggle of whether we connect more, whether we achieve our greatest opportunities, comes down to this: your ability to build communities and create a world where every single person has a sense of purpose. در آگوست 2020 یک کار هوشمندانه کرد که باعث شد برای اولین بار میزان داراییش از 100 میلیارد دلار بالاتر بره. فیسبوک در بیش از 50 کشور قابلیت جدیدی از اینستاگرام معرفی کرد که مستقیما با تیک تاک در آمریکا رقابت کنه. اسمش ریلز اینستاگرام بود. توی همه‌گیری کرونا زاکربرگ و جف بزوس به واسطه کارشون سودای خوبی کردن. ولی مارک همیشه گفته که من هدفم پول نیست و برای مأموریتی که هدف گذاری کردم تلاش میکنم. ولی اون شاید فکرش هم نمی‌کرد که از سایتی که در خوابگاه دانشگاهش استارت زده یه روزی میلیاردها دلار سرمایه جمع کنه. اونم مثل خیلی از افراد پولدار جهان کمک‌های زیادی به خیریه‌ها میکنه. مثلا چندین میلیارد برای آموزش‌های کودکان و تحقیقات پزشکی سرمایه‌گذاری کرد. 100 میلیون دلار به مدرسه‌های نیوجرسی اهدا کرد و کمک‌های زیاد دیگری. این بود داستان مارک زاکربرگ و فیسبوکی که جهان رو تغییر داد. ریسک کردن یکی از رازهای موفقیت زاکربرگ هست. اون میگه بزرگترین ریسک نکردن. مارک زاکربرگ نسبت به هدف اولیه خودش هنوز پایبند و تنها مأموریت اجتماعیش مرتبط کردن مردم، ایجاد جوامع و کنار هم قرار دادن جهان هستش. خیلی ممنونم که تا اینجای کلیپ همراه هم بودید. امیدوارم از دیدن این کلیپ لذت برده باشید. خوشحال میشم که نظرتون رو درباره این کلیپ توی کامنت ها بخونم.